کنفرانس شهریور اپل مهمترین کنفرانس اپله که آیفون 17 رو معرفی کرد. نه فقط یه گوشی بلکه یه خانواده کامل. آیفون 17 نرمال، پرو، پرو مکس و حتی یه مدل جدید به اسم ایر که سابقا تا الان نداشتیمش. اما سوال اصلی اینه واقعا چه فرقی با سری 16 داره؟ ایرپاد پرو 3 و اپل واچ های جدیدم کنارشون اومدن. پس تا آخر این ویدیو بمون چون قرار مقایسه مهمی رو ببینیم. سلام، من حسینم و اینجا دیلی گیک چالنج. اینجا قرار تکنولوژی رو بدون تعارف بررسی کنم. سابسکرایب کن تا همیشه زودتر از بقیه تو موج ترندهای تکنولوژی باشی. خانواده آیفون 17 آیفون 17 نرمال صفحه نمایش 6.3 اینچی سوپر رتینا XDR با نرخ نوسازی 120 هرتز برای اولین بار رو مدل‌های پایه، یعنی توی آیفون 16 ما نرخ نوسازی 60 هرتزی رو داشتیم. سخت افزار تراشه A19 ولی بدون همه قابلیت‌های خنک‌سازی پرو. معمولا تو نسخه معمولی یه هسته گرافیک از سری پرو کمتر داره. دوربین دوگانه اصلی 48 مگاپیکسلی اولترا واید جدید، در واقع کیفیت رو اولترا واید بهبود پیدا کرده و با توجه به اینکه پردازنده جدیدتر شده، پردازش روی تصویر و کیفیت نور و رنگم قطعا بهتر شد. باتری بهبود یافته حدود 10% نسبت به آیفون 16. جنبندیش چیه؟ برای کسی که میخواد وارد اکوسیستم اپل بشه و زیاد پول خرج نکنه، یا یکی مثل من که خیلی پول نداره، آیفون 17 نرمال گزینه عالیه. آیفون 17 پرو محفظه بخار یا ویپر چمبر برای اولین بار برای پایداری در گیمینگ و کارهای سنگین. البته اولین بار توی گوشی‌های هوشمند نیستا، ما سابقا توی سامسونگ ها یا شیائومی ها داشتیم برای پایداری پردازنده از ویپر چمبر یا همون محفظه بخار استفاده میکرد. دوربینای سه‌گانه 48 مگاپیکسلی، یعنی هر سه تاشون شدن 48 مگاپیکسل، برخلاف پارسال که دو تاش 12 مگاپیکسلی بود. البته این وسط سامسونگ هم یه سری طعنه ها زد که گفت 3 تا 48 مگاپیکسلی هنوز 200 مگاپیکسل نمیشه. اشاره مستقیم داشت به S25 اولترا. A19 پرو با قدرت بیشتر روی پردازش‌های هوش مصنوعی و باتری بهتر از سری 16. حدود 10 تا 15% باتریش به نسبت 16 بهتر شده بود به خاطر لیتوگرافی 2 نانومتری و از اون طرف هم خب باتری هم حجمش بیشتر شده بود. آیفون 17 پرو مکس همه مشخصات پرو رو داره به علاوه زوم اپتیکال 8 برابری، نمایشگر بزرگتر، باتری قوی‌تر، تا 32 ساعت ویدیو در مقابل 29 ساعت آیفون 16 پرو مکس. میرسیم سراغ گل داستان، یعنی آیفون 17 ایر. باریکترین و سبکترین آیفونه، در واقع باریکترین گوشی هوشمند حال حاضر با قطر 5.6 میلیمتر. فقط یه دونه دوربین 48 مگاپیکسلی داره. پردازنده همون A19 پرو بدون محفظه بخار که به خاطر همین باعث میشه یکم پایداری رو تحت تاثیر قرار بده. البته تا بنچمارک ها بیاد باید یک کوچولو صبر کنیم. یه پاور بانک مکسیف هم براش معرفی کرد که فقط به آیفون ایر میخوره. در واقع چینشش یه جوری شده که فقط به آیفون ایر میخوره، اما نکته مهم اینه که فقط ایسیم داره، یعنی توی ایران قابل استفاده نیست. البته ایرانسیل مثل پارسال هم قول داده که برای سال آینده حتما ایسیمو فعال کنه. ببینیم چی میشه. بیشتر برای بازارهای آمریکا و اروپا جذابه در واقع آیفون ایر. مقایسه آیفون 17 با سری 16. نمایشگر آیفون 17 بالاخره 120 هرتزی شد. 16 معمولی هنوز روی 60 هرتز بود. باتری تو کل سری 17 حدود 10 تا 15% بهتر شده. خنک‌سازی فقط تو سری پرو و پرو مکس ویپر چمبر داره که دفعه اوله. محفظه بخار چیز باحالیه ها، ولی خب دفعه اوله که اپل داره استفادهش میکنه، پس خیلی تبلیغات عجیب غریبی میاد روش. دوربینا همه 48 مگاپیکسلی شدن. تو سری 16 بعضی از لنزها هنوز 12 مگاپیکسلی بودن. آیفون 17 نرمال برای عموم، پرو برای حرفه‌ای‌ها و ایرم صرفا ویترین برای کاربرای داخل ایران. اگه تا اینجای ویدیو جذاب بود لایک یادت نره که الگوریتم کمکمون کنه. گزینه بعدی که معرفی شد و من خیلی دوستش داشتم ایرپاد پرو 3 هسته. اکتیو نویز کانسلیشن 2 برابر بهتر از نسل قبل، یعنی تو مترو و هواپیما و حتی محیط‌های شلوغ تقریبا هیچی رو
نمیشنوی و همه چی رو فیلتر میکنه. حسگر ضربان قلب اولین بار توی ایرپاد ها ولی سابقا توی بیتس ها سری پاور بیتس داشتیم این قابلیت رو. یه قابلیت خیلی خفن هم داره که با سیری مرج شده، یعنی با سیری ادغام شده، مکالمه بدون مترجم. این قابلیت از سیری استفاده میکنه که مکالمه رو همون لحظه برات ترجمه کنه. باتری شده 8 ساعت با اکتیو نویز کنسلیشن، یعنی 2 ساعت بیشتر از ایرپاد پرو تو. کیس ضد آبتر رو یک کوچولو کوچیک‌تر. اپل واچ ها که خب به نظر من هر سال داره عددش رو اضافه میکنه. اپل واچ سری 11 سنسور فشار خون رو اضافه کرده و امتیاز خواب رو، طراحی باریکتر و شیشه مقاومتر، باتری 24 ساعته، تقریبا همون مدل قبلیه. نمیشه بگیم چیزی اضافه تر کرده چون سنسوراش هم تقریبا تو ایران استفاده نمیشه. امسال اومد واچ SAE رو معرفی کرد، صفحه نمایش همیشه روشن برای اولین بار رو سری SAE، سنسور دما و بررسی آپنه خواب. به نسبت SAE قبلی این دوتا فیچر اضافه تره. قیمتش هم که اقتصادیه، یعنی همون $250. واچ اولترا 3، باتری 42 تا 72 ساعتی، SOS ماهواره‌ای و پیام رسان بدون آنتن، یعنی با واچت خیلی راحت میتونی یه SMS SOS بفرستی برای ماهواره برای اینکه لوکیشن تو پیدا کنن و بدونن یه جای گیر کردی. مخصوص ماجراجوهای، البته پیشنهادش نمیکنم تو ایران. نظرتو تو کامنت بنویس. بیشتر دنبال آیفون جدیدی یا ایرپاد و واچ؟ اپل امسال تمرکز گذاشته روی سلامتی، ایرپاد و واچ و پایداری پردازنده با محفظه بخار. آیفون 17 نرمال برای کاربرای عمومی خیلی جذابه چون بالاخره 120 هرتزی شده، صفحه پروموشن داره و آلویز آن دیسپلی یا به قولی صفحه همیشه روشن. پرو و پرو مکس برای حرفه‌ای‌ها، کسایی که به دوربین اهمیت میدن. ایر فقط برای خارج از ایرانه چون فقط ایسیم داره. ایرپاد پرو 3 هم از یه ایرپاد موسیقی تبدیل شده به یه ابزار سلامتی برای سنسورهای سلامتی یا سنسور ضربان قلبش که توی گوشت قرار میگیره. من حسینم تو دیلی گیگ چالش. امسال با آیفون 17 و ایرپاد پرو 3 و اپل واچ ها دوباره سر زبون افتاد اپل. حالا توپ تو زمین تو، کدوم یکی رو وسوسه شدی بخری؟ تا ویدئوی بعدی گیک بمون. مرسی که تا پایان ویدئو همراه هم بودی. خوب باشه.